سلام، شروع میکنیم درس 19 رو با عنوان Socializing and Networking. خب، Socializing به معنی روابط اجتماعی از برقراری روابط اجتماعی با دیگران و Networking یعنی شبکه ساختن، آشنا پیدا کردن، دوست و رفیق و اینا در جاهای مختلف داشتن رو میگیم Networking. بخش اول Nouns for Social Events. یه نام است، با هم میخونیم. میگه Hi Rebecca, how's life? Things have been really hectic. Hectic به معنی خیلی شلوغه. Hectic on the social front here. On the social front یعنی از منظر اجتماعی. وضعیت اجتماعی منظورشه. It seems to be nothing but parties. Frankie and Joe had their housewarming last week. Housewarming به اون خونه نوئی میگن. یه نفر خونه ای میخره یا خونه اجاره میکنه، دیگران میرن خونهش، حالا یه پارتی، یه مهمونی، چیزی، کادوی میبرن و این حرفا. Now that they've decorated and got all their furniture in, a lot of our friends seem to be getting married lately. Josh went to his friend Mick's stag party last weekend. Stag party یا stag do و یا stag night. هر ستاشو میتونید بگید. به اون مهمونی مجردیه که قبل از اینکه طرف ازدواج کنه میگن. برای آقایون هم هست. Stag party, stag do و یا stag night. برای خانوماش برعکسه. خط پایینی ببینید. نوشته hen night. که میتونید بگید hen party, hen do, hen night. البته که توی چند سال اخیر بعضی ها خیلی به این کلمه گیر دادن که این خوب نیست و اینجوری نگیم و این حرفا، ولی خب همچنان مرسومه. پس اینا به پارتی های مجردی میگن که عروس یا داماد قبل از ازدواجش میره با دوستاش، خلاصه یه کاری انجام میده یا یه سفری میرن یا یه برنامه خلاصه میذارن و با همان اصطلاحاً آخرین مهمونی مجردی رو مثلا دارن. They went to Spain for it. میبینید اینجا الان اشاره کرد که برای stag party رفتن اسپانیا. And next week, my old schoolmate Angela's having her hen night. که این هم همونطور که گفتم مترادف همون stag partyه برای خانم‌ها. It's fancy dress too. Fancy dress. کلن کلمه fancy اشاره به یک چیز پرزرق و برق داره. وقتی میگه it's fancy dress too یعنی تم اون شب رو این انتخاب کردن، لباسای خیلی شیک و رسمی و پر زرق و برق و این حرفا. کجا بودیم؟ I think I'll go as Cleopatra. خب fancy dress که گفتیم، حالا اینجا میگه چی؟ لباس کلئوپاترا میپوشم، لباس تم مصری، یعنی اون کاستیومی که میخوام انتخاب کنم یک همچین شخصیتیه. The wedding's at the end of the month. I think the wedding party will include a lot of our year from school. ببینید wedding party رو من قبلا توی دوره اول توضیح دادم. Wedding party به جشن عروسی نمیگن. Wedding party به اون آدمایی میگن توی عروسی که کنار عروس و داماد هستن. حالا ساقدوشه، یکی یه بچه مثلا گل میاره، یکی حلقه میاره، دوستای داماد اینا. اون در واقع میشه گفت تیمی که کنار عروس و دامادن رو بهشون میگن. That'll be nice. They're having the reception at the Royal Hotel. Very posh. Reception به اون پذیراییه میگن. معمولا عروسی ها در دنیای غرب اینجوریه که به دو حالت تقسیم میشه. مثلا یه کلیسا میرن اونایی که حالا مذهبی هست و بعد از اونجا میرن یه محل دیگه ای، مثلا یک باقی، یه جایی، و اونجا به زن و به رخت و پذیرایی هست که به اون پذیرایی و اینا میگن ریسپشن. میگه که ریسپشنش کجاست؟ توی رویال هتل که خیلی پاش هست. پاش در انگلیسی بریتیش خیلی کاربرد داره، معمولا به چیزی که خیلی شیک و رسمی و گرون و اینجور چیزاست میگن پاش.
تعریف خیلی خوبی هم نیست، یعنی معمولا تعریف خوبی به حساب نمیاد. اگر بگن یه چیزی پاش هست، یعنی چیزی که از سطح مردم عادی بالاتره و خیلی بار معنایی مثبت نداره در اکثر موارد. نه همیشه، ولی در اکثر موارد. The following week, Josh has got his annual company ball. It's a black tie affair. A black tie affair. این چیزیه که خب در شرکت‌ها و اینا خیلی مرسومه. مهمونی که حالا میگیرن، معمولاً هم یه مهمونی شرکتیه که این حالتو داره. مردها موظفن که لباس رسمی بپوشن، یه لباسی که کت شلوار داره، کراوات داره و حالا ممکنه که یه مقدار کم و زیاد هم داشته باشه. در ادامه داریم که Meanwhile, I got the launch party for my new book coming up next month and I have the usual girls night out with Amy and Izzy every few weeks. خب launch party به چی میگن؟ یه محصولی، یه کتابی، یه فیلمی، یه چیزی که داره میاد بیرون، چون لانچ میشه اصطلاحاً، به اون مراسمی که مثلا براش میگیرن، حالا کتاب باشه نویسنده میاد امضا میکنه، فیلم باشه پخشش میکنن، اینا به اون میگن لانچ پارتی. و girls night out به بیرون رفتن دخترها میگن. دخترها با هم قرار میذارن و میرن بیرون، حالا تفریحات خودشونو دارن دیگه، برعکسش برای آقایون هم میتونه باشه. در دمیه که Oh, and there is a leaving due at the office next week. کلمه due میتونه به معنی مهمونی و پارتی هم باشه، برای همینه که به اینا میگن stag due. هم گفتم میگن stag due, stag party, hen due. leaving due به اون در واقع حالا مهمونی یا مراسمی گفته میشه که یه نفر مثلا داره از شرکت میره، براش یه مراسمی میگیرن بهش میگن leaving due. به طور کلی به همه اینا، هر چیزی که در شرکت برگزار میشه، میگیم office due هم میگیم. office due که یک مهمونی یا مراسم اداره‌ایه به این حالت. We going to be exhausted by the end of the year. Hope to hear from you soon. Jesse X King. X به معنی همون کس هست. خب بخش دوم نتورکینگ. یک بخشی از یک سایت هست اینجا، نوشته Advice on Networking. We interviewed some successful business people about networking. Here are some of their comments. Exchange business cards. Exchange یعنی تبادل کنید، کارت ویزیت خودتون رو بدید، کارت ویزیت طرف رو بگیرید. Do lunch with useful people. با آدم های به درد بخور برید، قرار نهار بذارید، نهار بخورید. Don't be afraid to hobnob with the boss. To hobnob with somebody یعنی با یک کسی گرم گرفتن، با یک کسی سر صحبت باز کردن، دوست شدن، رفیق شدن، خودمونی شدن. Go for it. Go for it یعنی انجامش بدید، این کارو بکنید. بعدی make sure you rub shoulders with the people who really matter. To rub shoulders with somebody دقیقا حس کنید که دستتون میذارید رو شونه یه نفر، چه حالتی داره؟ یه حالت صمیمی تر شدن، با یه نفر گرم گرفتن. اینجور چیزها رو میتونید در موردش بگید. Every moment count. Every moment counts in networking. بله. بعدی میگه که socializing is meeting people purely for pleasure. Socializing در واقع اون معاشرت دیگه. میگه صرفا برای لذت، آدم میره دیگران رو میبینه، معاشرت میکنه که لذت ببره. Networking is making contacts that are going to be useful to your business or career. Networking شبکه ساختن هم قضیهش فرق میکنه. شما یه سری آدم به درد بخور دورت جمع میکنی برای اینکه روزی که کارت گیر افتاد بتونی از اینا استفاده کن. So don't just leave it to chance. Plan your networking. Networkingتون رو باید برنامه‌ریزی کنید. با هر کسی که سر راهتون سبز میشه نتورکینگ نمیکنن.
آدم ها رو پیدا میکنید توی لینکدین چه میدونم یا تشخیص میدید میرید دنبالش. Try to be proactive in the workplace. Proactive یعنی آدمی که دست پیش داره. منظور چیه؟ منظور این که اگه مثلا منتظرید با یه نفر آشنا بشید خودتون پیش قدم بشید برید جلو. اگه میخواید یه کاری بکنید خودتون پیش قدم بشید به جای اینکه منتظر باشید دیگران انجام بدن. اما بخش آخر expressions for social activity. یه سری عبارت یاد بگیریم. میگه I don't like the people Chris hangs out with و یا knocks around with. To hang out with somebody یعنی با یه کسی دمخور بودن، با کسی رفیق شدن و خلاصه وقت گذروندن. knocks around هم همین هست. Chris knocks around with. میگه با این آدمایی که کریس باشون میگرده حال نمی کنم. خوشم نمیاد این آدم. بعدیم که I hope I'm not outstaying my welcome. این یه جور تعارفه در انگلیسی. برعکس اون چیزی که خیلی هم میگن در انگلیسی ما تعارف نداریم به اون شیوه. چرا؟ داریم ولی به شیوه خودشون تعارف میکنن. در انگلیسی هم کم تعارف نداریم. یکیش همینه. I hope I'm not outstaying my welcome. فرض کنید که یه نفر رفته خونه یکی دو روز مونده. بعد اینو به صاحبخونه میگه. یعنی منظورش اینه که مزاحم نباشم. اگه زیادی موندم برم یه همچین حالتی. بعدی میگه Jamie's a real party animal. A party animal با آدمی میگن که عشق پارتیه دیگه. عشق مهمونیه. مدام تو مهمونی و پارتی میچرخ. بعدی I hated at my new job. Everyone's so clicky. Clicky به اون آدمی میگن که یه گروهی داره دوست داره همش با گروه خودش باشه، کسی رو هم راه نمیده. به خود اون گروه میگن کلیک. مثلا دیدی توی این شرکت ها 5 نفر با هم رفیقن، خیلی هم به قول معروف کیجی هن. کیجی یعنی قایم میکنن از دیگران، هم قایم میکنن هم کسی رو راه نمیدن، یه جوری رفتار میکنن که شما مو بفهمی متعلق به این گروه نیستی. به این حالت میگن کلیکی. جمله بعدی میگه که It was good at the club last night. Pete Estherhouse was there with his crowd. میگه دیشب کلاب خوب بود، خوش گذشت. این آقای پیت استهاوس هم بود. با کی؟ با دوروریاش. crowd منظور با آدماش، با اینایی که همیشه همراهشن، رفیق رفقاش و اینا. Lizzie and Rob are always together. Are they an item? وقتی این سوال میپرسیم میگیم are they an item؟ در مورد دوتا آدم این حرف رو میزنیم. یعنی این دوتا با هم سر و سری دارن؟ با هم رابطه ای دارن؟ به این حالت هست. و جمله آخر میگه که Joel is very happy isn't ببخشید Joel isn't very happy because Molly stood him up last night. To stand somebody up یعنی یه نفر سر کار بذاری. معمولا برای قرار و اینجور چیز هست. شما با یکی قرار میذاری طرف نمیاد مثلا. به این حالت میگن to stand somebody up، کسی رو سر کار گذاشتن. خب اینم از این درس. تمریناش رو فراموش نکنید. یه نکته یادم رفت، یه کانال میگم کانال یه پیج اینستاگرام هم من تازگی راه انداختم که لینکش توی هم دیسکریپشن هست هم توی کانال تلگرام میتونید پیدا کنید. اگه دوست داشتید میتونید اونجا هم فالو کنید. یه سری نکات کوتاه و روزمره رو سعی میکنم هر روز اونجا بذارم. تمرین ها رو فراموش نکنید و اگه سوالی براتون باقی موند توی کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه آینده.